اگر برای اگه ویزای شما به هر دلیلی ریجکت میشد، شما امکان اعتراض به این نظر رو داشتید یا مثلا تجدید نظر کنن توی ویزا؟ شهری میتونست دوباره اقدام کنه؟ 100% فکر کنم میشدشون، به خاطر اینکه برای هر ویزایی که اگه ریجکت بشه میشه اقدام دوباره کردش. آره میشه دوباره اقدام کرد. خب بعد که اومدی اینجا، شما مدارک و کارهای اداری بود که اینجا بخوای انجام بدی؟ برای گرفتن همین آیدی کارت بود و با همین کارت لایسنس بودش که بعد اقدام میکردم، که آیدی کارت که بلافاصله بعد چند روز اومد و لایسنس هم ولی یه تایمی طول کشید تا بیادش، 1 ماه فکر کنم طول کشید. شما خدمات درمانیتون هزینه اون خدمات با کیه؟ مثلا شما اگر یه خدای نکرد اتفاق بیفته یا یه بیماری داشته باشین برای بیمارستان و NHS و اینا، NHS همون مرکز درمان انگلیسه، شما هزینهشو کی میده؟ هزینه رو همون NHS بس شما لازم نیست به خاطر اینکه ویزاتون الحاقی بوده هزینه پرداخت ازدواجی بوده، ببخشید، هزینه پرداخت کنین برای درمان. و برای تحصیل اگر شما بخواین تحصیل کنین چی؟ اون هزینهش باشه؟ نه، برای تحصیل اون وقت من باید حتما بریتیش بشم، بعدن هزینهش واسه من چی بعد از بریتیش شدن با خودتونه؟ بله، یعنی شما اگه بخواین برین کالجی زبان بخونین یا یه کورس بردارین، اینا همه باید پرداخت شه. حالا من اینو هم باز فرقشو بهتون بگم. فرق اون کسی که با ویزا اومده و کسی که ویزای الحاقی، نه ویزایی که مثلا میگم مثال همسرتون اومده اینجا اقامت گرفته، شما دارین میاین از قبل همسرشون بودین، اون فرق داره. ولی مثل شما که ازدواج کردین بعد از اینکه شوهرتون اینجا بوده، اون تحصیلات شما کالج، دانشگاه، همه اینا با دولته. دانشگاه بهتون وام میدن، وامای خیلی خوب با سودای خیلی پایین. ولی برای کالج که برین درس بخونین، زبان یاد بگیرین، یا اگه بخواین یه کورسایی بردارین که یه دوره حرفه‌ای ببینین، اینا همه رو از ایناشو کالج میده. ولی مثل شما که با این ویزا اومدین، ویزای ازدواجی، پس باید خودتون بدین اگر میخواین. میدونین هزینه کالج چقدره؟ هزینه کالج خب هر ترمش متفاوته، ولی حالا کالجی که من یه تایمی میرفتم مثلا یه ترمش 300 پوند بود، یه ترمش 200 150، که اونم تازه مثلا یه تخفیفی هم حالا برای خودشون داشتن، مثلا اگه اون 300 پوند بود 600 پوند بوده، 700 پوند به شما بوده. تخفیف آره. میدونین چرا بهتون تخفیف میدادن؟ اصلا توضیح نمیدادن، حالا دقیقاً مثلا آره برای خودشون چیز میکردن، مثلا تخفیف نه. ولی خب کسی هم که البته اینجا حالا به صورت هر شکلی که اومده باشه کالج بخواد بره، اگه مثلا خودش کارم بکنه، یه تایمی کار بکنه، این کالج رو هم میتونه مجانی بشه براش، همین که حالا اونم باز تخفیفی هم اونطوری هم اون در صورتی که ویزای اقامت داشته باشه، یا منظورم یعنی که پناهنده باشه، یا مثل شما هم بهش پناهنده کسی اینجا باشه که کلا مجانی میشه براش. آخه بعضی جاها حتی حقوق هم میدن، مثل ولز، اسکاتلند رو نمیدونم، ولی ولز مثلا شما اگه فول تایم کالج برین، سالیانه تا سال 2019 که من خبر دارم بهتون سالیانه 1500 پوند میدن. نه من اینو نمیدونم، ولی این الان نیست، اینجا نیستش. نه انگلیس که نداره. ببینیم من میگم انگلیس نداره، ولز داره. ولز و ایرلند و اسکاتلند و انگلیس با همدیگه یه ایالت رو تشکیل دادن که میشه یونایتد کینگدام. و از این ایالت ها مثلا ولز به شما حقوق میده برای درس خوندن. فکر میکنم اسکاتلند و ایرلند هم یه چیزایی میدن، ولی مطمئنم انگلیس هیچی نمیده بهتون، هیچ پولی نمیده. خب بعد شما به ما بگو، کالج گفتین یه دوره رفتین. بله. از این دوره‌ای که شما تو کالج دیدین، به نظرتون کالج خوبه اصلا؟ اینجا کالجای اینجا واقعیتش فکر میکردم که خیلی باید خوب باشه، ولی نیستش. یعنی آدم فکر میکنه که اومده تو این کشور و اون مدل آموزششون باید جوری باشه که واقعا رو حساب کتاب به نظر من باشه، که آدم ها رو توی لیولای خوب تقسیم بندی کنن بذارن. نیستش. سر کلاس میری از
اون کسی که باز لولش مثلا پایینه تا اونی که مثلا متوسطه همه رو با همدیگه میذارن. یه ذره آموزششون چیزشون خوب نیستش. آره منم برام اتفاق افتاده. من وقتی رفتم کالج اولین بار کنار کسایی بودم، تنها 2 دفعه که تو زندگیم شاگرد اول بودم. به خدا راست میگم، به خاطر اینکه مثلا کنار کسایی بودم که ABCD داشتن تا یاد گرفتم. بعد من دیدم که همه رو بلدم، یه لول انداختنم بالاتر. بعد رفتم اونجا دوباره شاگرد اول بودم، اونا خیلی چیز بودن. ریاضیشون خیلی سطحش پایینه. نه کلا زبانشون خیلی بد، چون هیچی بلد نبودن، هیچ چیزی، حتی ABCD مثلا شماره هیچی بلد نبودن. بعد دوباره اونجا من شاگرد اول بودم ولی نمیتونستم بندازنم بالاتر، چون این یه بار فقط میتونستی در سال این کار انجام بدی. خب بفهم شما سوالاتون. خب اگه توصیه چیزی داری برای کسایی که میخوان با ویزای ازدواج بیان بهمون بگو. اگرم که نه تجربه ای داری که بخوای در موردش یه توصیه بدی. به نظر من خوبه، یعنی کسی که واقعا اگه دوست داره بیاد از ایران مهاجرت بکنه، حالا نه که مثلا بگه که به خاطر مهاجرت برم ازدواج کنم، اما حالا اون ازدواج واقعا واقعی باشه، ولی خب خوبه از این طریق هم بیاد. آره به نظرم اگر واقعا مثلا حالا از ادا اصولی یعنی واقعی باشه دیگه. ولی آره خیلی. خب ما یه سری سوال داریم، اینو از همه مهمونامون میپرسیم. من اینا رو از تو هم میپرسم، میخوام به یه جنبندی کلی در مورد نظر مهاجرا در مورد مهاجرت برسم. من 3 کلمه بهت میدم، اینا رو طبق اولویتشون بگو. پول، هدف، زبان. اول پول، زبان، هدف. هدف زیاد مهم نیست. آخه اونا باید باشه که در کنارشون هدف به هدف برسیم. بله وقتی پول نباشه که هدفم خب نمیشه. زبانم که بلد نباشی. پول کلا خیلی خوب، پول داشتیم. جدی میگم. چیز خوبیه. سخت‌ترین قسمت مهاجرت. سخت‌ترین قسمت مهاجرت دوری از خانواده. بهترین قسمتش؟ بهترین قسمتش اینه که خب میای توی یه کشوری زندگی تو تازه شروع میکنی، با اینکه خب سختی خودش هم داره ولی خب یه سری خوبی‌ها داره که واقعا خوشت میاد. اونا رو میشوره میبره. خب فکر کنم هنوز مهاجرت نکردی. خب چه چیزی رو قبل از مهاجرت تغییر میدادی؟ اصلا چیزی هست که بخوای تغییر بدی؟ نه واقعیتش نه. آره کسی که قانونی اومده چی رو میخواد تغییر بده؟ داشتن آشنا توی مهاجرت چقدر میتونه بهت کمک کنه؟ به نظر من خیلی خوبه، چون وقتی که آدم مهاجرت میکنه با یه سری قانونا اینا هیچ خبر نداری، هیچ اطلاعات نداری. وقتی یه آشنا داشته باشی خب میتونی ازش کمک بگیری. آره در حد منظوری که برای راهنمایی و مشاوره راهنمایی دیگه، برای راهنمایی. ولی تو روند کار اداری هیچ آشنایی نمیتونه به تو کمک کنه. میتونه؟ نه نمیتونه، اون چون دیگه کار و قانون خودشون داره دیگه بعد انجام میشه. کشوری که بهش مهاجرت میکنی چقدر مهمه و چه چیزایی رو باید برای مهاجرت کردن در نظر گرفت به نظر تو؟ اول از همه برای مهاجرت به نظر من هر کسی به هر شکلی که مهاجرت میکنه باید حتما زبان بخونه. زبان اون کشوری که زبان اون کشور رو بخونه. حالا چون به خاطر اینکه خیلی نیازه، اصلا وقتی که وارد یک کشور میشی نفهمی که آدمای اطرافت اصلا ازت چی میخوان چی میگن، خب این یه ذره سخته. و اینکه کشوری که انتخاب میکنی به نظرم بازمونم تا یه جایی مهمه. حالا از نظر بخوام بگم آب و هوایی مهمه، بعدش اینکه اون کشوری که میخوای باز بری ببینی که از لحاظ کاری چجوریه، اقتصادش چجوریه، خب اینا همه به درد اون هدفی که تو داری دقیقاً میخوره. به درد اون هدفی که داری میخوره یا نه. چه چیزی رو بعد از مهاجرت از دست دادی؟ فقط دوری از خانواده، همین که سخته. دور همیه دوستا. چه چیزی رو به دست آوردی؟ یه زندگی خوب و با آرامش و خداش به دست آوردم. شوهر خوب.
خدا. اگه برگردی باز هم مهاجرت میکنی؟ بله. خوبه. آتوسا من یه سوالی دارم. این سوالو خیلی دلم میخواد از همه کسایی که میان اینجا بپرسم. منتها به نظرم هر کسی شاید نتونه این جوابه. تو خب بالاخره دوست زیاد داری، دور و بر تو جامعه، تو جمع ایرانی‌ها زیاد هستی. چرا اکثر رابطه ها بعد از مهاجرت خراب میشن؟ حالا یه قسمتش اینه که آدم‌ها وقتی که مهاجرت میکنن یه ذره مدل توقعشون تغییر میکنه. یه سریا مثلا هستن که اون آزادی که اینجا به دست میارن شاید مثلا همسرشون نتونه اونو قبول بکنه. این هم مثلا یه قسمتش. هر کسی به نظر من متفاوته برای این اتفاق. خب من والا راستش بخوایم فکر میکنم یه تفاوت فرهنگایی هست. خب بله درست. بین فرهنگ ما البته که که ایرانی هستیم و فرهنگ انگلیسی ها. خب میگن که از قدیم گفتن خب وقتی یه نفر یه جای جدید میره، مثلا البته قدیم نگفتن، همین الان خودم دارم میگم، وقتی یه نفر مسلما وقتی یه جای جدید میره، روحیش، اخلاقش، فرهنگش تقریبا نه اینکه خودش بخواد یکم تغییر میکنه ناخودآگاه. مثلا مخصوصا اگر هر چقدر بیشتر اونجا مونده باشه. مثلا من خودم یه سری چیزا برام روزای اولی که اومدم خیلی تابو بزرگی بودن، الان حتی یادم نمیاد چی بودن که بخوام بگم، میدونین؟ خب طبیعتا من دارم در مورد مردا صحبت میکنم. مردا تغییر میکنن. خب آدم ها همه تغییر میکنن. خب بعد آقایون اینجا خب یه تغییرایی کردن. بعد ما وقتی مهاجرت میکنیم، اینو اول بهتون بگم، ما دیگه آدمای بی وطنی هستیم. ما دیگه نه ایرانی هستیم نه انگلیسی میشیم. همون جوری که شما گفتین ما دیگه نمیتونیم بریم ایران زندگی کنیم. وقتی چندین سال اینجا زندگی کردیم دیگه راستشو بخوام تعارف نکنیم با هم دیگه، دروغ به خودمون نگیم، ایران دیگه نمیتونیم زندگی کنیم. من میتونم و برمیگردم. حالا شما 1% از جامعه، منم میتونم. چند ماه میتونی بری؟ منم میتونم ولی خب دارم در کل میگم. خب بعد به اینجا هم تعلق نداریم راستشو بخوایم، ما هیچ وقت انگلیسی نمیشیم. خب پس اینو اول اگر میخواین مهاجرت کنین در نظر بگیرین که شما، من که اینجوری شدم راستشو بخوام. حالا وقتی که من مرد اینجا زندگی کردم 10 سال، یکم شبیه اینا شدم. اینجا من دارم با 79 فرهنگ و زبان و ملیت دارم زندگی میکنم. از هر کدوم ناخودآگاه یکیشو بگیرم 70 تا چیز تو من عوض شده. شاید خودم هم حتی نخوام. خب بعد حالا اون خانم، مثلا من وقتی با یه نفر ازدواج کنم، ایشون از ایران اومده اینجا میخواد خب با من زندگی کنه دیگه، یه فرهنگ ایرانی داره. هر دو طرف حق دارن یعنی من نمیگم کی مقصره. منی که اینجا 10 سال 15 سال زندگی کردم، ذاتم یه خورده تغییر کرده. منظورم از ذاتم مثلا غیرتی بودن رو داری نه ببین منظورم غیرتی بودن نیست. مثلا میگم مثلا مسئله که ما تو ایران مثلا خیلی راحت در مورد درآمد همدیگه میپرسیم، مثلا ولی اینجا اگر از یه انگلیسی بپرسی درآمد چقدر، توهین کردی، اصلا رابطه‌شو با تو قطع میکنه. آره. یا مثلا میگم همون تعارف کردن. خب من روز اول اینجا اگر گرسنگی میمردم، یکی بهم میگفت مثلا غذا میخوای، میگفتم نه یه جای غریبه. خب ولی الان دیگه اونجوری نیستم. خب خیلی هم خوشحالم این موضوع. میخوام ببین خیلی چیزای کوچیک هست که تغییر میده. مثلا میگم اینجا من اگر برم توی یه رستوران، برم توی یه اداره، یه خانم با بچه باشه جلو من، خب من میگم نوبت من باشه، میگم شما اول برو. خب ولی اینجا چون که اون به نسبت به فرهنگ ایرانی که بسیارم چیز خوبیه، خب ولی اینجا اگر بری بد نگاه میکنن. مثلا اصلا اگه بگی شاید خوششون نیاد که بهشون حالا میتونی براش مثلا روشن کنی که شما بچه داری، میتونی اول بری مثلا
اگه میخوای قبل از من برو اینا رو میتونی روشن کنی، ولی خب میخوام تفاوت‌ها، نمیدونم میتونم درست دارم براتون توضیح میدم یا نه، منظورم فقط تفاوت‌هاست. و وقتی اون خانم میاد انگلیس، اون تفاوت‌ها ایجاد شده، هر دو طرف هم حق دارن. اون چیزهای کوچیکی که به نظرم مشکل‌های بزرگ و درست میکنه و منظورم این نبود، اون خیلی از زن و شوهرایی که با هم میان رابطه‌شون خراب میشه. آره اونم باز یه دلیل دیگه ای داره. اونم بخواد دلیلش اینه که من مرد میخوام مثل ایران من تنها کار کنم، خانومم هم همینطور، نه فقط من مرد، اون خانومم هم همینطور، من مرد تنها فقط کار کنم، از صبح برم سر کار تا شب که یه هزینه یه زندگی رو بدم، بعد وقتی ندارم برای خانوادم بذارم، خانومم به خاطر غیرتم و تعصبم میخوام بیرون از خونه کار نکنه، بشینه تو خونه، من برم کار کنم بیارم، شما 7 روز هفته کار میکنید. خیلی از خانم‌ها هم هستن که مثل ایران فکر میکنن و دلشون نمیخواد کار کنن. من یه چیزی میخوام بگم، خیلی احتیاط داره این حرف من، ولی راستشو بخواین میگم، ببخشید خواهش میکنم بفرمایید. بعضی از خانم‌ها، ببین از 10 تا اگه کل خانم‌های ایران رو 10 نفر در نظر بگیریم، یه نفر فقط، من همه رو نمیگم، اینجوری هن که آقا کار کنه، همه هزینه‌های زندگی بدن، منم کار کنم، ولی من پولم مال خودمه. خیلی من دیدم اینجا راست شد. خیلی آخه حالا این چیز نیست، یه ذره جنبه فانش من بگم که خانوما یه ذره کار که میکنن، نمیدونم خوبی مرداسا به نظر من خیلی راحت اون پولی که کار میکنن و مثلا میذارن وسط، ولی خانوما یه ذره سخت چیز میکنن، قبول میکنن. البته داریم کسایی هم که خانومه اصلا خرج زندگی رو اون بحث شده. حالا من که گفتم فان بوده که مردا خیلی راحت این کارا انجام، ولی خانوما سخت چیز میکنن چون ما وظیفه خودمون نمیدونیم. دقیقاً. چون پس آقا داداشی یه چیزی رو من بهت بگم، اینو من دفعه هم گفتم، شما هر چقدر بیشتر کار کنی، هر چقدر بیشتر بخوای به همه هزینه ها رو متقبل بشی و بیشتر، خب لازم داری که وقت بیشتری بذاری برای کار کردن، بیشتر خانوادت رو دست میدی اینجا. به همین سادگی همه چی به نظرم، من نمیگم شما باید به اندازه مرد هزینه خونه رو بدین، به نظر من اینجا هر کی میاد زندگی میکنه اصلا هر جاها، ولی اینجا یه ذره باید برنامه داشته باشی واسه زندگی کردنت. برنامه نداشته باشی، چون اینجا همش میری توی کار، هی کار. اینجا همه آدما کار میکنن، پولر میارن، حالا سفر میرن، این بر اون بر میرن. این کاره اگه بخواد بدون برنامه ریزی باشه، یعنی تفریحی در کنارش نباشه، استراحتی در کنارش نباشه، خب باعث جدایی میشه. چون اصلا وقتی با هم نمیزنن که یه زن لازم داره که براش وقت گذاشته بشه. اون دیگه بحث من حرفم در مورد دیتای روزای اول نیست که پول رستوران رو کی میده، اونا رو من نمیگم، دارم در مورد زندگی صحبت میکنم. شما اگر بیزنس نداری به همین سادگی باید بیشتر کار کنی، ساعتهای بیشتری کار کنی که پول بیشتری در بیاری. وقتی ساعتهای بیشتری کار کنی، این بر ساعتهای بیشتری پیش خانواده دست میدی. بله. خب مرسی. غربت سخته؟ تا یه اندازه آره سخته. تو جامعه حل شدی؟ تو جامعه انگلیسی؟ یا نه؟ چرا الان حل شدم، یعنی اوکی ام، خوبه. بله. راضی هستم. به نظر چه کسایی مهاجرت نکنن؟ به نظر من که همه واقعا مهاجرت بکنن، ولی کسی یعنی کسی که میخواد مهاجرت بکنه بعد به این فکر بکنه که واقعا باید بیاد کار کنه، یعنی اهل کار باشه، کار کردن باشه. حالا اون کاری که خودش بلده، کارهایی که بعد اینجا مثلا حالا بره کار انجام بده، یعنی مثلا تنبل نباشه، میدونی؟ چون اینجا کشور اینجا باید واقعا کار کرد، مثل کشور خودمون نیستش که یه نفر کار کنه چند نفر هزینه رو برای چند نفر بتونه توی خونه حالا بده. یه کسایی که ما تو همه برنامه ها داشتیم که میگفتن مهاجرت نکنن، کسایی هستن که وابستگی زیادی به خانواده و اطرافیان دارن. کسایی که وابستگی زیادی دارن تو مهاجرت خیلی اذیت میشن.
تا حالا گفتی کاش مهاجرت نکرده بودم، کاش این کار نکرده بودم؟ نه نگفتم. خب خدا رو شکر. حرفی نداری به ما بزنی؟ هیچ این ما بزرگان نمیخوای این پیر فرزانه ما رو نصیحتی چیزی هیچی؟ نه مرسی از دیدنمون خوشحال هستین ازم. چی؟ از چی؟ میگم از دیدنمون خوشحال هستین. خیلی خوشحال هستم. ما خودمون از آشنایی با شما و اینکه اینکه مرسی خوب هستین. مرسی قربونت برم. اینو نگی چی بگی. لایک و سابسکرایب یادتون نره لطفا. بله حتما لایک کنید، شیر کنین، شیر کنید، زنگوله هم کامنت بزنید. بذارن. می‌خواستم اینو هم بگم. مرسی آتیستا که وقت عزیزم، در اختیار مرسی. ما گذاشتی. خواهش قربونت برم. می‌کنم. ممنون که اومدی. اگر مشکلی با پخش این ویدیو نداری یه تو لایک به ما یوتیوب. نشون بده. تو یوتیوب قرار پخش بشه. مرسی عزیزم. بچه همه مراقب رو خودتون بپرس. باشید. امیدوارم که هر جا هستید حالتون خوب و خوش باشه. تا برنامه دیگه خدا نگهدارتون.